اولین شویی که بعد از یک پیپر ویو به نمایش گذاشته میشه شو مهمی میتونه باشه، چرا که مسیر درگیری های جدید رو به نمایش میذارند و ما رو با اینکه چه چیزی قراره در پیپر ویو های آینده ببینیم آشنا میکنن. بعد از پیپر ویو مانی این د بانک 2020 توی شوه را در مجموع دو اتفاق مهم افتاد. یکی اینکه توی این شرایط خاص که شوها بدون تماشاچی برگزار میشه قرار دوباره یه چیزی شبیه به وایلد کارد رولز پیاده بشه و کشتیگران دو برند را و اسمکداون قراقاتی بشن، که این پلن خوبیه ولی اگه با برنامه و اصول باشه، چرا که زمانی که وایلد کارد رولز اجرا شد خیلی از هواداران از مسابقاتی که به وجود اومده بود ناراضی بودن. تصور کنید که در مین ایونت هر دو شو یک کشتیگیر معرفی بشه یا حضور داشته باشه، در مجموع چیز جالبی نبود. امیدواریم که این تغییر جدید باعث بشه که مسابقات و فیوت‌های جدیدی به وجود بیاد. دوم این که بکلینچ برای همه یه سورپرایز داره و اونم اینه که اعلام میکنه توی پیپر ویو مان این د بانک مسابقه زنان سر چمدان مان این د بانک نبوده، بلکه سر کمربند زنان راب بوده. چمدان مان این د بانک رو باز میکنه و داخل چمدان کمربند زنان راب وجود داشته. در نتیجه آسکا برنده و قهرمان جدید کمربند زنان راب میشه. چه بلایی سر چمدان مان این د بانک زنان اومد؟ هیچی، معاف شد یا همینطوری نگهش میدارن و امسال چمدان ماننده بانک زنانی وجود نداره، یا اینکه میان طبق اون تغییر جدیدی که ابتدا گفتم مسابقه مجزا برای چمدان ماننده بانک زنان اجرا میکنن که در حال حاضر هیچی معلوم نیست. حالا چرا این اتفاق افتاد؟ بکی لینچ توی رینگ اعلام میکنه که حامل است و دوره جدیدی از زندگیش آغاز شده. اگه شو را رو دیده باشید متوجه میشید که هممون حامل شدیم، چرا که از اولش و تا آخرش و بحث و صحبت در رابطه با حامل شدن بکی لینچ بود و همه به بکی لینچ تبریک میگن و حتی وینس مکمن به بکی لینچ تبریک خودش رو فرو میکنه و حدودا میشه گفت نیم ساعت از وقتش رو با حامل شدن بکی لینچ پر کردن. بچه مال کیه؟ قطعا مال مسیح این روزهای دنیای کشتی‌کج ست رولینز که با این قیافه توی شو حاضر شد و کرکوپرش ریخته. تصور کنید که وقتی پدر شما هم پدر شده چنین اتفاقی براش افتاده. به هر حال این دو هنوز عروسی درست حسابی نگرفتن و اگه تو ایران بود از فردا همه با تیتر فسادی جنجالی در عرصه ورزش با رنگ زرد و مشکی و قرمز شروع به نقد و تخریب و نابود کردن زندگی این دو می کردن. خوشبختانه 1400 سال پیش کشتی مشتی در کار نبوده و ما هم تو همون مسیریم دیگه، درست؟ توی این وضعیت اقتصادی و کرونا یه جورایی به نفع ست رولینز شد، چرا که هزینه های عروسی کم شدن. به هر حال امیدواریم که یه بچه کاکلزری پیرنپری به دنیا بیارن و خوشبخت بشن و سالهای سال کنار هم خوشی ها و سختی های زندگی رو تجربه کنن. تو حاشیه بگم که خروس زری پیرنپری مال احمد شاملو هستش و اگه وقت کردید یه نگاهی بهش بندازید، جالبه. طرق و پیشی که دیدن ماشالله هزار ماشالله خروس زری پیرنپری عقل برس شده. اگه دقت کرده باشید گفتم قطعا بچه مال ست رولینزه، اما شینا بیزلر گویا نظر دیگه ای داره و فکر میکنه که بچه مال ست نیست. اگه بخوان توی این استوری درگیری به وجود بیارن و قضیه رو کشش بدن، به نظرم وقت اون رسیده که هکر این روزهای WWE توی این زمینه حرکتی بزنه و توی نوع خودش این موضوع جالبه و میتونه هواداران رو سرگرم کنه. توی پرانتز بگم که زمانی که بکی لینچ در مقابل شینا بیزلر مسابقه ای داد شایعه شده که حامله بوده و با وضعیت حاملگی مسابقه ای داده. البته این شایعه است و معلوم نیستش که به واقعیت چقدر نزدیک باشه. و در رابطه با هکر WWE بس بگم که خیلی احتمال میدادن که سی ام پانک باشه، اما سی ام پانک توی WWE بکستیج یه جورایی ادای هکر رو درآورد و هواداران رو مسخره کرد. پس سی ام پانک از لیست احتمالی این هکر خط میخوره. از طرفی کسایی که توی شو حضور نداشتن و به بکی لینچ رو در رو تبریک نگفتن توییتر رو پاره کردن و تبریک های خودشون رو به سمت بکی لینچ سرازیر کردن. خواهران بلاز تبریک و خوش آمدگویی میگن به بکی لینچ که به جمع مادران پیوسته. شارلوت دوست صمیمی بکی لینچ بی نهایت برای جفتشون خوشحاله. کسایی مثل میکی جیمز، پیج، مندی روز، بلی کی، پیتون رویس، ناتالیا و دیگر کشیکشکاران
به بکلینچ تبریک گفتن. بکلینچ به تازگی قرارداد 5 ساله با WWE امضا کرده، پس وقتی حامل است و توی شوها حضور نداره نمیتونه شوی به نمایش بذاره و به قول یارو گفتنی پول بسازه. در نتیجه یه سال و خورده ای شاید هم بیشتر از این قرارداد پر میشه و به ضرر WWE به اتمام میرسه و یه جوری میشه گفت از اون سیاستای کثیفه، چرا که اول قرارداد امضا کردن بعد رفتن توی رینگ خونه و کشتی توی تخت رو آغاز کردن. یه چیزی تو مایه های ماجرای ماریا و مایک میشه. شاید خیلیاتون ندونید ولی زمانی که ماریا با کمپانی WWE قرارداد امضا کرد حامله بوده، ولی به WWE دروغ میگن و حامله بودنش رو انکار میکنه و در نتیجه کمپانی با این افراد قرارداد امضا میکنه، ولی فکر اینجاشو نکرده بوده که چون حامله است دیگه نمیتونه توی شوها حضور داشته باشه. به همین دلیل بود که این دو کشتیگیر توی شوها حضور نداشتن و وینس مکمن توی شرایط بد فعلی به سادگی هرچه تمام اخراجشون میکنه، که به نظر من حقشونه. کسی که با حقه و کلاورداری بخواد حرکتی بزنه همون بهتر که زیر دست و پا له بشه. مهم هم نیستش که چقدر توی اوج باشه، هرچی بالاتر بری بخوری زمین دردت بیشتره. چه بلایی سر کنارند زنان را اومد. بکی این کمربند رو از راندا راوزی در رسلمنیا 35 گرفته بود و تا به امروز تونسته بود از عنوان قهرمانیش دفاع بکنه، که از اون موقع تا زمانی که کمربندش رو به آسکا بده 398 روز گذشته و توی این زمینه رکورددار هستش و تونست رکورد 396 روزه ی آلکسا بلیس رو بشکنه. بکی در حال حاضر تنها یک بار قهرمان کمربند زنان را شده و به طور رسمی کمربند رو نباخته. شرایط از دست دادن تایتل برای بکی لینچ یه جورای شبیه و از دست دادن تایتل زنان نکسی توسط آسکا بوده. آسکا مشابه بکی لینچ بدون اینکه در مسابقه رسمی به بازه کمربند زنان نکسی رو واگذار میکنه و استارت کار خودش رو در بالاترین سطح میزنه. به هر حال آسکا برای اولین بار قهرمان کمربند زنان را شد و به کشتیگیری تبدیل میشه که حداقل یک بار قهرمان تمام عناوین قهرمانی زنان حال حاضر WWE شده. خب حالا آسکا که خیلی زود به خواستش رسیده و قهرمان شده، حریفی که در مقابلش میتونه قد علم کنه کیه؟ شینا بیزلر گزینه خوبی میتونه باشه. شینایی که میشه گفت جنجالی کارش رو در بالاترین سطح آغاز کرد و اگه یادتون باشه شینا تونست در قفس الیمینیشن چمبر همه کشتیگیران اون مسابقه رو از جمله آسکا حذف کنه و یه فرصت بزرگی رو برای قهرمان کمربند زنان را شدن رو بهش دادن، ولی خب در آخر شینا در مقابل بکلینچ شکست خورد. حالا بس اینجا شالب میشه که اگه شینا در مقابل آسکا قرار بگیره و آسکا بتونه شینا رو شکست بده، عملاً کار شینا در بالاترین سطح تمومه و یعنی مسیر رسلینگش یه چیزی میشه شبیه لیو مورگان، یه چیزی تو مایه‌های ریا ریپلی که کمربند زنان نکسی رو زمانی که توی اوج خودش بود به شارلوت باخت. از طرفی آسکا با کایری سین تیم هستن و شاید میونه این دو به هم بخوره که بعیده. چند وقت پیش این خبر به گوشمون رسید که رومن رینز یه دوقلوی دیگه تو را داره و به جمع خانوادهشون اضافه کرده. حالا هم که ست رولینز پدر شده و مونده تین امروز رن یانگ کم کم دیگه بعد یه نکته دیگه میمونه، اونم اینه که الانه به کلینش به عنوان دمن شناخته میشه و دمن هم یعنی مرد. خب ست رولینز هم به نظر میرسه که معامله داشته باشه و مرد باشه. خب الان ست رولینز حامل است یا بکی لینچ؟ از طرفی مردی که یه مرد دیگر رو حامل کنه امیدواریم که هممون آدم بشیم و با آدمیت از این کره زمین بریم. باز هم تبریک به پدر نمونه ست رولینز و بکی لینچ، مرد مادر نمای این روزهای دنیای کشتیکج. به قول یکی از بچه توی دایرکت اینستاگرام چرخش براشون به چرخه. صحبت از اینستاگرام شد، میتونید اینستاگرام منو با آدرس TheGame666 Official دنبال کنید و توی تلگرام با اسم TheGame666 جوین بشید و توی یوتیوب منو سابسکرایب کنید و زمانی که سابسکرایب کردید زنگوله کنار دکمه سابسکرایب ظاهر میشه و اون رو هم فعال کنید. برای اینکه بخواید عضوی از حامیان مالی من باشید همین الان به سایت raymit.ir/thegame666 برید و دونیت کنید. قطعا زمانی که هدف پر بشه تشکر ویژه‌ای رو از دونیترهای عزیزمون خواهیم کرد. تا ویدیوی بعدی توی این شرایط بد کرونا سعی کنید حامل نشید. You go and be a warrior 'cause I'm gonna go be a mother.